أخف يمين من خلال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد وصلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در جلسه گذشته مباحث مربوط به ادله اثبات وجود خداوند به پایان رسید و بعد از آن که دلیل بر وجود واجب الوجود با مقدمات فلسفی خدمت شما ارائه شد، لوازم این دلیل را هم به صورت مختصر بیان کردیم. عرض شد که واجب الوجود اون موجودی است که باید ازلی و ابدی باشد که اصطلاحاً در بعضی اوقات از آن تعبیر می شود به موجود سرمدی. همچنان عرض شد که از لازمه واجب الوجود این است که واجب الوجود نباید جسم باشد، امکان ندارد که مرکب باشد و به علاوه اون واجب الوجود اون موجودی است که زمان و مکان نمی تواند داشته باشد. اینها مجموعه نکات بود که در درس قبل با هم مرور کردیم. از امروز به یاری خداوند سبحان به صورت رسمی وارد بحث اسماء و صفات الهی میشیم. در صدد هستیم که مجموعه صفات خداوند را، اعم از صفات ثبوتی و سلبی را با شما بینندگان عزیز در میان بگذارم. قبل از آنی که وارد اصل این مبحث بشویم، نکات را به محضر شما به عرض میرسانم. اولین نکته این هست که علمای کلام وقت وارد این بحث شده اند، احیانا مستقیما وارد بحث توحید شده اند، ولی بعضی ها بحث توحید را بعد از بحث صفات آورده اند. یعنی اول مباحث مربوط به صفات ذاتی و صفات فعلی خداوند را به بحث کشیده اند و در پایان مباحث مربوط به توحید را در ادامه مطرح کرده اند. به نظر می رسد که از نظر ساختاری اگر ما بحث صفات ثبوتی و صفات ذاتی و صفات فعلی و تفاوت‌های این دو صفت را و مصادیق معروف این دو صفت را بر بحث توحید مقدم بکنیم، از جهات بهتر باشد. انشالله وقت وارد مباحث توحید خواهیم شد، اونجا خواهیم دید که توحید خودش بحث‌های مفصل و یک از اقسام توحید توحید صفاتی هست. برای اینکه مباحث مربوط به توحید و توحید صفاتی را خوب بفهمیم، به عنوان پیش نیاز مباحث مربوط به صفات، تفاوت صفات ذات از صفات فعل به عنوان یک ضرورت هست. لذا هست که ما مباحث مربوط به اسماء و صفات، تفاوت صفات از صفات فعل و مصادیق معروف این دو صفت را قبل از ورود به بحث توحید خدمت شما مطرح میکنم. راجع به اسم، خود کلمه اسم در لغت عربی، اسم را بعضی علمای ادب از ماده وسم گرفته‌اند که به معنای نشانه و علامت هست، در حالی که بعضی‌های دیگر اصرار دارند که اسم از ماده سمو هست.
حالا بحث های لغوی بماند در جای خودش. مهم همه علمای لغت اتفاق دارند اسم یعنی نشانه و علامت. پس اسم یک کلمه است که بر شیء مخصوص یا بر شخص مخصوص اطلاق بشود و نشانه و علامت او باشد. این از جهت لغوی. اما خود کلمه صفت که باز یک از کلمات عربی هست، صفت در اصل وصف بوده است. مثل عرض کنم عدتون که در اصل وعد بوده است. صفتی که فعلا ما تلفظ میکنیم به معنای توصیف کردن هست، یعنی مصدر هست. البته گاهی مراد از صفت معنای اسم مصدری هم هست که در مباحث مربوط به اسما و صفات خداوند وقتی ما صفت میگوییم غالبا همون معنای اسم مصدری مراد ما هستند. در هر صورت پس اسم یعنی نشانه یک چیز، صفت یعنی توصیف کردن. و بحث فعلی ما در رابطه با اسما و صفات الهی هست. اگر بحث اسم و صفت را در علوم دیگر دنبال بکنیم، مثل علم کلام، احیانا علم نحو و یا علم عرفان و امثال اونها، یک سلسله تفاوت‌های اساسی میان اسم و صفت ذکر شده است. ولی قدر متیقن در علم لغت اسم و صفت با هم تفاوت‌هایی دارند. اسم می شود اعم، صفت می شود اخص. به این معنا که صفت داخل در اسم هست. هر چی صفت یک چیز و یک شی باشد می تواند اسم او باشد. ولی اسم یک شی حتما لازم نیست که صفت یک شی باشد. لذا هست که صفت یک شی بیانگر حالتی از حالات یک شی می تواند باشد، اما اسم چیزی اعم از این هست. بر همین اساس هست که غالبا علمای لغت و در ارتکاز ما و شما هم میبینیم که اسم اعم از صفت هست. چرا این مقدار این مقدمات را عرض کردم؟ وقتی ما وارد روایات بشویم در خصوص اسما و صفات خداوند، میبینیم که در روایات ائمه معصومین علیهم السلام میان اسم و صفت خداوند فرق نگذاشتند. معنایش این هست که تمام اسمای خداوند صفت هست، تمام صفات خداوند هم باید اسم باشد. در اصول کافی جلد 1 صفحه 88 از امام باقر علیه السلام این روایت نقل شده است که ان الاسماء صفات وصف بها نفسه. اسما همون صفات هستند، چیز غیر از اون نیستند که با این اسما خدای سبحان خودش را وصف کرده است. مثل این روایات دیگری هم از جمله در همان جلد اول اصول کافی صفحه 13 روایت دیگر داریم. باز روایات زیادی داریم. اگر مصداقی هم در روایات نگاه بکنیم، گاهی میبینیم که یک چیز هم مصداق اسم دانسته شده است و هم مصداق صفت دانسته شده است. در حقیقت در عرف ائمه معصومین علیهم السلام و در عرف روایات یک نوع اصطلاح سازی و جعل جدید صورت گرفته است. اگرچه ممکن است در اصل لغت عرب و زبان عربی تفاوت‌های میان اسم و صفت باشد، ولی در خصوص اسما و صفات خداوند در روایات ما و شما تأکید شده است که اسما و صفات خداوند تفاوت ندارند. تمام اسمای خداوند صفات خدا هستند و تمام صفات خداوند هم اسمای خداوند هستند. نتیجه بحث ما این می شود که خدای سبحان اسم ندارد که اون اسم خدا صفت نباشد. هر چی خدای سبحان اسم داشته باشد حتما صفت خواهد بود. منتها در رابطه با این بحث، خصوصا در رابطه با کلمه الله، یک سلسله بحث هایی هست که بیشتر از این در این درس اون هم در سطح متوسط قابل پیگیری نیست. اجمال مباحث همین بود که من عرض کردم که بر اساس روایاتی که ما در این عرصه داریم اسما و صفات خداوند یکی هستند. تمام اسمای خداوند صفت هستند
و تمام صفات خداوند هم اسم خواهد بود. نکته دیگری که به عنوان مقدمه بحث اینجا خدمت شما باید عرض بکنم تقسیم بندی اسما و صفات خداوند هست. در خصوص تقسیم بندی اسما و صفات خدا، اولین تقسیم بندی که تقسیم بندی نسبتاً معروف هست عبارت است از تقسیم نمودن اسما و صفات خداوند به صفات ذاتی و صفات فعلی. صفات ذاتی و صفات فعلی چه تفاوت‌هایی با هم دارن؟ وقتی ما میگوییم خداوند قادر هست، وقتی میگوییم خداوند عالم هست، وقتی میگوییم خداوند رازق هست، این صفات چه تفاوت‌هایی با هم دارن که در نتیجه این تفاوت علمای کلام صفات خداوند را بر دو دسته کردند. در پاسخ به این سوال میتوان اینجوری گفت که صفات خداوند گاه یک دسته از صفات داریم که صرف توجه به ذات خداوند با قطع نظر از موجودات و مخلوقات کافی هست در توصیف خدا به اون صفت. به عبارت دیگر از نحوه وجود خدا، از خود وجود خدای سبحان این صفات انتزاع می شود. اینها می شود صفات ذاتی. اما صفات فعلی اون صفات هستند که علاوه بر ذات خدای سبحان باید مخلوقات و چیزهای دیگر هم در نظر بگیریم تا بتوانیم خدای سبحان را به این صفات متصف بکنیم. بنابراین صفات ذاتی اون صفات هستند که از وجود خدا انتزاع می شوند، اما صفات فعلی اون صفات هستند که از ذات خدا با لحاظ کردن رابطه خدا با مخلوقاتش قابل انتزاع خواهد بود. در صفات ذات تمام توجه ما به ذات و کمالات ذات هست. همین که ذات و کمالات ذات خدای سبحان را در نظر بگیریم یک سلسله صفات به دست میاد. اما در صفات فعل هم باید ذات خدا را در نظر بگیریم، هم کمالات خدا را در نظر بگیریم و هم علاوه بر اون باید فعل خدا و کار خدای سبحان را در نظر بگیریم. حتما وقوع خارجی فعل باید مد نظر باشد. اگر بخوایم مقدار توضیح بدهیم، یکی از صفات فعل خدا صفت رازقیت خدا هست. ما کی میتونیم خدا را توصیف بکنیم به رازقیت؟ در وقتی که اینجا یک اضافه را در نظر بگیریم. یک طرف اضافه خدای سبحان هست، طرف اضافه دیگر بندگان خدا هست. در این وسط هست که با لحاظ کردن دو طرف صفت رازقیت انتزاع می شود. اما ما و شما اگر نگاه بکنیم به حیات خداوند، نگاه بکنیم به صفت علم خداوند، اگر نگاه بکنیم به صفت قدرت خداوند، میبینیم که خدای سبحان دارای قدرت هست، چه اضافه باشد چه نباشد، چه این که ما و شما مخلوقات را در نظر بگیریم یا نه مخلوقات را در نظر نگیریم. نتیجه این می شود که صفات فعلیه خدای سبحان همیشه دارای زمان هستند. چون عرض کردیم که باید وقوع خارجی فعل را در نظر بگیریم، بنابراین در تمام صفات فعلی خدای سبحان وجود زمان ضروری هست. اما در صفات ذاتی خدای سبحان چون در مرحله ذات هیچ زمانی وجود ندارد، لذا اونجا زمان هم قابل تصور نخواهد بود. نکته دیگری که باز اینجا در تفاوت صفت ذاتی و صفت فعلی میتوان گفت این است که صفت ذاتی خداوند همیشگی هست، هیچ وقت قابل سلب کردن نیست. ما در هیچ زمانی نمیتوانیم ادعا بکنیم که خدای سبحان قدرت ندارد، خدای سبحان حیات ندارد. اما قبل از این که خدای سبحان این عالم را خلق بکند، قبل از این که خدای سبحان موجودات را بیافریند، ما می توانیم ادعا بکنیم که قبل از خلقت این موجودات خدای سبحان رازق نبودند. بر این اساس هست که در صفات فعلی خدای سبحان گاهی نفی را داریم، گاهی اثبات را داریم.
در یک زمان ممکن است صفت از خدا سلب بشود، در زمان دیگر ممکن است این صفت قابل اثبات باشد. اما صفت ذاتی خداوند به صورت همیشه مثبت هست، باید مثبت باشد و هیچ وقت قابل سلب نخواهد بود. بنابراین یکی از تقسیم بندی های معروفی که در عرصه صفات خدا علمای کلام مطرح کرده اند همین تقسیم بندی هست که صفات خدا بر دو دسته هستند، یکی صفات ذاتی و دیگری هم صفات فعلی، که امیدوارم توانسته باشم سر این تقسیم و حکمت این تقسیم را محضر شما عزیزان بیان کرده باشم. در حقیقت اگر خوب دقت بکنیم ما حاصل بحث ما این شد که ما مجموعه صفات خدا را وقتی در نظر بگیریم بعد از اینکه از اصل وجود خدا فارغ شدیم، صفات خدای سبحان بیشتر از دو حالت ندارند. اگر ذات خدا و کمالات خدا را در نظر بگیریم بدون هیچ ملاحظه دیگر یک دسته صفات بتوانیم انتزاع بکنیم، اینها می شود همون صفات ذات. اما اگر نخیر علاوه بر ذات و کمالات ذات باید نگاه به مخلوقات خداوند داشته باشیم، باید یک اضافه ای را تصور بکنیم، اون زمان است که مجموعه این صفات می شود صفات فعلی خدای سبحان. بنابراین صفات خدای سبحان در تقسیم بندی اول ما یا صفات ذاتی هستند که صفات ذاتی مثل حیات خدا، مثل قدرت خدا و مثل بعض اقسام علم خداوند. اما صفات فعلی خدا مثل خالقیت و رازقیت و امثال اینها که در مباحث آتی انشاءالله این نکات را توضیح بیشتر خواهم داد. نکته مهم دیگر این هست که وقتی ما به تاریخچه این بحث برویم میبینیم که حتی در زمان ائمه معصومین علیهم السلام و در روایات ما و شما این تقسیم بندی قابل مشاهده هست. در روایات هم صفات خدای سبحان بر دو دسته دانسته شده است و به صفات ذات و صفات فعل تصریح شده است. در یک روایت جناب ابو بصیر از آقای امام صادق علیه السلام راجع به قدرت خدای سبحان می‌فرماید والقدرت ذاته ولا مقدوره. خدای سبحان قادر بود در حالی که هیچ مقدور خلق نشده بود. این دقیقاً همون نکته است که ما عرض کردیم، یعنی برای تبیین صفت ذاتی خداوند در مثل قدرت هیچ مقدوری نبود، هیچ مضاف الیه نبود. اگر هیچ خلقت را در نظر نگیریم بازم خدای سبحان قابل توصیف به قدرت هست. در ادامه ابو بصیر از صفت کلام سوال میکند، از متکلم بودن خداوند سبحان سوال میکند که آیا صفت کلام و متکلم بودن مثل قدرت جزء صفات ذاتی هست؟ که امام علیه السلام در جواب ابو بصیر میفرماید ان الکلام صفت محدثة لیست بازلیه کان الله عز وجل ولا متکلمه. در اصول کافی جلد 1 صفحه 107 امام علیه السلام تصریح میکند که در یک زمانی اگر تعبیر به زمان درست باشد خدای سبحان در زمانی وجود داشت اما خدای سبحان متکلم نبود. یعنی به عبارت دیگر صفت کلام می شود جزء صفات فعل در حالی که قدرت می شود جزء صفات ذات. در کتاب توحید مرحوم شیخ صدوق بازم یک سلسله روایاتی در همین زمینه وارد شده است. در هر صورت اگر کسانی پیگیری بکنند، تحقیق بکنند، در اصول کافی و در توحید مرحوم صدوق یک سلسله روایات در این زمینه به چشم می‌خورد. بنابراین تقسیم نمودن صفات خدای سبحان به صفات ذاتی و صفات فعلی از دستاورد علمای کلام نیست. قبل از علمای کلام در روایات ائمه معصومین علیهم السلام هم به این نکته تصریح شده است. دومین تقسیم بندی که در رابطه با صفات خدای سبحان بازم اینجا قابل پیگیری است و در منابع ما و شما هم آمده است، عبارت است از صفات ثبوتی و صفات سلبی خدا.
صفات ثبوتی اون دسته از صفات هستند که کمال را برای خدای سبحان به اثبات میرساند، اما صفات سلبی اون صفات هستند که نقص را از خدای سبحان سلب میکند. صفات ثبوتی و سلبی اتفاقا هم در قرآن وجود دارد و هم در روایات ما و شما آمده است، لذا در خصوص این تقسیم با توجه به این که روشن هست نیازمند بحث بیشتر نیستیم. صفات ثبوتی و سلبی در قرآن کریم کاملا قابل مشاهده و پیگیری هست. مثلا اون آیه معروف که در سوره حدید آیه 3 به بعد هست، هو الاول والآخر والظاهر والباطن و هو بكل شیء علیم، که در ادامه باز آیات ادامه دارد. مجموعه این صفات وقتی برای خدای سبحان به اثبات برسد، اولیت، آخریت، ظاهریت، باطنیت، تمام این صفات می شود صفات ثبوتی، صفاتی که یک سلسله کمالات را برای خدای سبحان به اثبات می رساند. در مقابل ما و شما صفات سلبی را داریم که یک سلسله چیزهای را باید صاحب خدا را از اون منزه و مبرا دانست. لذا هست که باز در قرآن کریم سوره شورا آیه 11 داریم که لیس کمثله شیء، مثل خدا هیچ چیزی نیست. به عبارت دیگر این مفاهیم و این اوصافی که ما بر عالم ممکنات اطلاق میکنیم، چی صفات کمالی چی صفات سلبی، با خود این خصوصیات به هیچ عنوان بر خدای سبحان قابل اطلاق نیست. لذا علم خدا مثل علم ما و شما نیست، حیات خدای سبحان مثل این حیات نخواهد بود. در هر صورت صفات ثبوتی و صفات سلبی خداوند هم در قرآن مصادیق و نمونه‌های فراوان دارد و هم در روایات وجود دارد. بنابراین تقسیم بندی دوم هم اختصاص به علمای عقاید و علمای کلام ندارد. نتیجه بحث این می شود در درس امروز یا در جلسه امروز ما 3 نکته را محضر شما عزیزان بیان کردیم. در مقدمه درس، در آغاز درس، یک سلسله نکات را در رابطه با اسما و صفات الهی بیان کردیم. عرض شد که اسما و صفات الهی اگرچه اسم و صفت در اصل زبان عربی با هم تفاوت دارند، ولی با توجه به روایاتی که در دست هست، مطابق روایات ائمه معصومین علیهم السلام، اسم و صفت خداوند یکی هستند. هر آنچه ما اسم در رابطه با خدا داریم، هر چه صفت داشته باشیم، هر یکی همان کاربرد و همون معنای دیگری را دارد و هیچ گونه تفاوت جوهری با هم ندارند. این اولین نکته بود. دومین نکته تقسیم صفات خدا بود به صفات ذاتی و صفات فعلی که این هم به عرضتون رسید. تفاوت‌های صفت ذاتی و صفت فعلی را هم خدمت شما مطرح کردم. البته مصادیق صفات ذاتی، مصادیق صفات فعلی، تعریف هر یکی انشاءالله در درس‌های آینده مطرح خواهد شد. سومین نکته و به عنوان آخرین نکته در درس امروز تقسیم دوم در صفات خدا بود. این که صفات خدای سبحان یا ثبوتی هست و یا سلبی. چه صفات ثبوتی و چه صفات سلبی باز مثل تقسیم بندی قبلی ریشه در روایات ما و شما دارد، ریشه در قرآن کریم دارد، اختصاص به علمای کلام و یا علمای عقاید ندارد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. غلا يسار واستخف يمين، بكيال كرهك لا يكاد يبين. تجفى وتعبد والضغائن تغتلي، والدهر يقسو تارة ويلين.